دوستای گلم سلام، امیدوارم هر جا که هستین خوب و خوش باشین و این روزای پاییزی بهتون خوش بگذره. من امشب اومدم به گرونترین و لوکسترین خیابون تو شمال شهر تهران و قرار پاتوق خوشگذرونی و خرید بچه پولدارای تهران رو با هم ببینیم و میخوایم توی این ویدیو ببینیم که بچه پولدارای تهران روزشون چجوری شب میشه. قراره تو جدیدترین و لوکسترین مرکز خرید تهران قدم بزنیم که به جنسای برند و رستورانای لوکسش هم خیلی معروفه. با من تا آخر این ویدیو همراه باشین و با حمایتاتون انرژی بدین که بتونم ویدیوهای بهتری بسازم. پس لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره لطفاً. اینجا مرکز خرید بوتیک مال ملله که توی یکی از لاکچری ترین خیابونا و محله های پایتخت یعنی خیابون فرشته قرار داره. اینجا پاتوق خیلی معروف و خوبی برای دختر پسرای جوونه که علاوه بر خرید واسه رستوران گردی به اینجا میان و همین باعث شده که کافه رستورانای اینجا خیلی شلوغ باشه و حتی برای اینکه بتونید توی این رستورانا بشینید گاه هم باید کلی منتظر بمونید. این مرکز خرید یکی از جدیدترین مرکز خریدهای شمال تهرانه که با اینکه خیلی وقت از افتتاحش نگذشت و خیلی سال نیست که افتتاح شده کلی محبوبیت به دست آورده. خیابون فرشته لوکسترین و گرونترین خیابون تهرانه و خب هر شهری بالاخره یه منطقه خیلی با کلاس و لاکچری داره. به عبارتی مثلا عظیمیه هم لوکسترین خیابون کرجه. ممنون میشم که تو کامنت ها اسم لوکسترین منطقه شهرتون رو بنویسید که بدونم لوکسترین و گرونترین منطقه شهر شما کجاست.
این مرکز خرید توی زمین به مساحت 2000 متر مربع با زیربنای 3600 متر مربع تو 9 طبقه ساخته شده که 4 طبقهش تجاری و 4 طبقهش پارکینگه. شما اینجا میتونید کلی جنس‌های لوکس و برند رو ببینید، ولی خب باید بدونید که قیمت‌های این مرکز خرید بالاه. کلا حال و هوای خیابون فرشته تهران خیلی دیدنی و باحاله و من قبلا اومدم و از خیابون فرشته، کافه، رستوراناش، دور دور جووناش براتون ویدیو گرفتم. اگه دوست دارین ببینین کافیه رو لینک بالا کلیک کنید. خوب به انتهای این ویدیو رسیدیم. امیدوارم که از دیدن این مرکز خرید لذت برده باشین، حالا هواشو دوست داشته باشین و ممنون میشم که نظراتتون رو تو کامنت ها برام بنویسین و لطفاً این ویدیو رو لایک کنید تا به افراد بیشتری نشون داده بشه و از من حمایت کرده باشین. تا ویدیوی بعدی، فعلا خدا نگهدار.